دوستان برادران السلام علیکم. ما سماعت کاظم اور یوٹیوب چینل کے تمام شما براہ راست سلام میگم. اور امروز ما از شدم پیش اسدالله صاحب قصه از لقب قصه کاغذی بچه کاغذی لقب از ما از چیز بچه کاغذی گفته میشه، یاد میشه اینا. اور عبدالمر گفته بود که یک دفعه کستنا برگنا رو اینترویو کنو از بابت ناجوری زنا دیگه. ما امروز حاضر شدم در خدمت از زنا. اور السلام علیکم سر. علیکم السلام. شکر سر جی. افسوس شد که ناجوری شما کستا ما در توی چینل کستا ما میدیدم گوش میکردم که شما ناجور هستین، بله دیالیسیس هستین دیگه. کم دوباره از خود سر فالوره از ما بگین که مرض شما کسا در کدام استیج هست در چی حساب هست سر؟ سر من اینجا 2 سال پیش ناجور شده بودم. از دکتر نوروز رفتیم. دکتر نوروز ما را دیاگنوز کرد، گفت شما تایراید هستین. از ما را مدیسن تایراید شروع کرد. از تقریبا 6-7 ماه مدیسن تایراید خوردم، لیکن امپروف نکردم. روز ویک شده رفتم. از اینجا به کویتا هاسپیتال رفتم و دکتر محمد احمد فلان فیزیشنه. بازو چکت ما کرد، تایراید نی، تایراید ختم شده، حال تو دمای جبکه ما نه تایراید بودم نه دما بودم. از اکسی ما دما را هم که مدیسن زدم دیدم حالتم خراب شد. یک روز می کرد پریدم بیهوش شدم. از هم چی دواس کردم می وارد بودم. از همین بچه می تک ما بود. از ما گفتم کجا وردیم از سیویل بی ام سی ای. گفت نه بابا نه سیویل نه بی ام سی ای. منج کویتا که جواب داده پھر نو دا لیاقت نیشنل اسپتال آوردی کراچی. تو آردی برگیت فایل شده. چطور معلوم نیست. او مدیسن که شما رو اینا دادن برای تایراید و برای دما کسته، شاید ساید افکت از او کسته ولی گردای شما شد. او یک نبوده، بس ما نبوده نه خب ناجوری نبود. شما رو کسی دیاگنوز کرد که تایراید هسته اور دما دارین. شما اون مدیسنا رو که یوز کرده او نتیجه شده بله گردای شما. بالکل سر بالکل. بس دکتر می که راوند آمد ما خودیم پرسان کردیم که دکتر صاحب از ما چی مسئله چی مسئله از ما چیز است. از دکتر گفتن نه تو تایراید داری، نه دما داری، نه بودی ازی پیش. تو بی پی پیشنت هستی. بی پی تو شوت کرده بله گردای تو، بله گردی تو، بله چیمای تو. گردی تو فایل کرده، چیمای تو کستا موتیاب کرده. گفتی بی پی بسیار دپلامزد مرض است. های بلد پریشر. های بلد پریشر. اگر بله جگر اتیک کرد جگر فایل مونه، بله دیل اتیک کرد هارت اتیک مونه، بله دماغ کرد حالیچ میزنه آدم. از تو بله گرده و چین تو زده. از ما گفتم دکتر صاحب ما مدیسن بی پی مخوردم. گفت نه اون مدیسن تو از بی پی مخوردی و بیمانی بوده. ما نوعیتی بی پی تو درو چک کنیم. کلچر کردیم کدام قسم بی پی هست. از اون ریپورتای ما در اینج ما 85 mg بی پی تبلت میخوردیم. اون مرا 5 mg بی پی تبلت میخوردیم. منو خوردیم بی پی برابرش، لیکن چون که گرده رو باید فایل کده بود دیره خوز بله دیالیسیس آمدم. بس در اونجی عبدالله بسیار در اینجا آواز بال کرد برای اسما جلیل ایدر آواز بال کرد. چون که ما بسیار حالت ما خراب داریم. آن موقع مالی پوزیشن ما کمزور بود. بس بسیار نفرات کرد از ما هلپ کردن. هلپ کردن تقریبا بخانه 4-4.5 لک روپیه خوب جمع شد. بس همونجا کسی سینین ما همونجا دیالیسیس کردیم زیر علاج بودم. بس دیگه ای تر آمدن بند شد بله دیگه ما نمیتونستیم ما در کراچی اسٹے کنیم. بس ما مجبورن کویتا آمدیم. بس همین دیالیسیس باید ریگولر باشه. بس اینا اون در شیخ زاید اسپیتال هفته 3 دفعه دیالیسیس منم. دیگه اون در امداد اسپیتال کسا دی دکتر شاکر چین کرد. بری روز کسا ما
آپریت کردم یک چینپورا دیگه چینپورا که است 20 روز بعد آپریت کنم مثلا این قدر رهیم دیگه ابھی خانه مرکی میچلانه یارا و رفیقا گویش راشن ما میده گویش کس بیل ما جمع من هر چی کس باش شرموشنه پس دا مدرکه استارت پروردگار میچلانه دیگه بس خدا فراموش نمونه دیگه شما شنیدم که اسٹیج ڈرامہ وغیرہ میں کس طرح کار کردیں بالکل معلومه چیز ثقافت کس طرح اینا دمش کچھ کار نہ کس طرح سر ما از گذشته از 35 سے 40 سال دمینه فن و ثقافت بالکل ما دمینه کلچر ڈپارٹمنٹ ممبر هستم ایوارڈ یافتہ ممبر هستم ایوارڈ یافتہ آرٹیست هستم صدارتی ایوارڈ هم ملاو شده شما ایوارڈ هم ملاو شده ایوارڈ چی فایده سر وقتی که کسی چند ایوارڈ صدارتی که سر وقتی که کس کار شما نمایه چند سر دیگه اقوام کس بلوچ برادرها افغان برادرها اینا وزیر اعلی را سیکچی کلچر یک درخواست میره دالا دو 20 لک چناره ملاو مشنه ما 20 دفعه اپلیکیشن دادم ما کوتا دارم برای از ما کس یک مخصوص فند ریلیز برای از ما وظیفه بیاری که من خانیه بیشلانم لیکن از این گوش میشه از این گوش وزیر اعلی درخواست دیم شما بسیار دفعه زیاد درخواست دادم بالکل شنایی من نمشنه نه سیکچی شنایی منه نه وزیر اعلی شنایی منه نه کلچر ڈپارٹمنٹ شنایی منه منظور صاحب که است سیکچی کلچر و دینار یک بلد دفعه ما گفتم خالق بودک وزیر کلچر بود دینار ما گفتم خالق هزاره صاحب خالق هزاره صاحب مگر خاطر پاور کسی ریسپانس نداره ما مقصواس ما بود مقصد پلیس دیگه از او باید نمیکنم بله سر دیگه ای دیالیسیس که اصلا شما هفته 3 دفعه مونین بله سر این چند خرچ ماه سر؟ سر فی دیالیسیس 14,000 است بس باز هم دیالیسیس که است به هلت کارد آمده بس میڈیسن کنوینس هم دو رفتویشی اینا تمام بلی اسمه اور مریضی گرده که است دایتش بسیار گیران است هر میڈیسن از اون کد مختلف جوسیس که است و دایت از اون میڈیسن چی خورده مشنه دونونا بسیار ما بریز ما مشکلات بسیار مشکل مختلف منور دیگه پروردگار برای کنم سر اگر ایگو مطلب گرده ڈونیٹ کنا یا چیز خریدم نشانه بله سر شما برای زو چیز کوشش نکنیم که سر که گرده اگر بیخ رادم حالت شما سیلان شکر زو سر گرده 3 نفر ڈونیٹ مکد مر همونچ کراچی هم آده اونا کراسمیچ نشد کراسمیچ که نشد گرده بزنم بلی لگر کراسمیچ نشد ولی هم لیگل کار است کی مونده پیسہ دارا خود زوری پیسے کسنا میخرم آدم غریب کسا سن آسمان سنگرم اور سن این لبولاب سر لکی یار کی من کمک کنم ما سر بیدبی ما پیسے ڈائٹ خود ندارم ما پیسے گرده از کجا کنم چند خرچه ما سر بله گرده کسا گرده سر به کروڑا روپیه از کجا کنم دیگه دی دیالیسیس که شما مونین ای آخر ایگو بهتری داره یا تمام زندگی کن شدین اگر دایت از تایت کنی نه دایت تایت کنی دیالیسیس پراپر کنی ریگولر کنی فعال بشه گرده از یعنی جنجال یعنی دایت از نیست دایت ما خانه رو بگیرم بچه رو بگیرم فیس رو بگیرم بلای گیس و بجلی و آوا بگیرم راشن بگیرم مشی چی بگیرم خودم بیروزگار آدم است مشکار کنم کدام نگاه بگیرم برخو سرجی حیرت مشه که ماشاءالله کس مردم از ملک است که برای وزارت است ماشاءالله لاکھا روپیہ کروڑا روپیہ خرچ ملا ٹھیک ہے نا برای ایک چوکی گرفتو کروڑا روپیہ خرچ ملا وزیر اعظم امیدوار اعظم لاکھا روپیہ خرچ ملا لیکن ما د دې چیز حیران هستم که کس کچمو چرا تاول کمک نکردن این تنظیمای از موست تنظیم نسل نو هزاره است شیعه کانفرنس مذهبی چیزی از موست خب اور جامعه امامی است
سیاستدان مذہبی جماعت اگر اگنا شمار اگر کومک کنا وہ ضرورتی دیگر کس غیر نہیں ہمورا یا قوم ازمو اگر آزری ازمو اگر کی دبار ملکہ استن کی لاکھا روپیہ خرچ منن مطلب پارٹیاں منن چیز منن نوش جان از گناہ چر کی پارٹی گدوم حق از گناہ استا خود خوردو حق از گناہ استا لیکن ایک غریب آزری خورا یا غریب قوم خورم باید خیال کنا یک $50 اگر فی نفر ہم اگر رہی گنا ویسا بھی لاکھا آزری ازمو دبار ملکہ استا دا یوروپا استا ٹھیک ہے نا ہاں یہ چیز ہم استا کہ بسیاری آدمہ کے استا بے اعتبار ہم شدن ٹھیک ہے نا آدم بریس کی ٹرسٹ کرنا ٹھیک ہے نا ایک وہ دنامی مہاجر ملکہ دراؤ کی ماجرہ غریب استا انجی بسیاری آدمہ ایک مامی شاسون لیکن نام گرفتو بیکار استا خوب بھی ہے دیگه خوب گبم اگر تو زدی ولی از تو تنقید میشه کامنتای فالتو مایا اگر بد گفتی خوب دیگر درسته نه کسم قابل اعتبار نمانده ٹھیک ہے نا شما اگر ایگو بینک اکاؤنٹ دارین شما بالکل دارم بینک اکاؤنٹ خور که استنا در چیزی توی دیسکریپشن از موت است شما بگین ما بینک اکاؤنٹ شما را دمینه چیزی دیسکریپشن خو میندازم ٹھیک ہے کہ مردم بلے کس ٹرسٹ اگر نکنا اور دبنے بینک اکاؤنٹ شما اندازہ پیسا سر اکشن خبر شنیدم امیتا جی گفتوش خوب نیستم منجرت نکنا آدم جی امیدانا خدایش میدانا جی شن نفر نفر مر گفت بلی ما بلی استو اینی کس رایی کدم یا گفت اینی کس رایی کدم دتو رسیده دتو اسکی رایی کدم بزرگ نام شنامیدم خواه نه خو ایتر آدم را باید ما خو یک صاف گوی آدم هستم ما راست گوی آدم هستم صاف میزرم گپ میزرم موکیل بشی روست بگی نه ما اگر جای شما باشم خدا نخواستم ما بالکل صاف مگم نامزو آدم که برای زو پیسه اینی قض رئی شده برای ازمه اونو دزمه نرسیده ٹھیک ہے نا تاکہ وہ آدم ہم آشکار شنا نو نارما گفتم برای ازمه نرسیده ازمه نامزور بیگر نه ما نامش گفتم او میدانه خدایش میدانه گورش میدانه جی جی ولی اینزی خرام مشده صحیح بار شما چک بوک خود کستنا چک را مالی چیزش بیدیم ما او کستنا من دیسکریپشن اکاؤنٹ نمبر شما را میکنم ٹھیک ہے دمنے ویڈیو ام میزرم ما دشوری ویڈیوی خو چیزی فوٹوی چک شما را ما میزرم نیشنل بینک ما بسر کونا اکاؤنٹ دارم آر کس کی دوستا اگر پیسہ رہی کرنی ہستیں دنام ازگنا در بینک اکاؤنٹ شیئر کر رہی کن ما نمگم کی در تنوی ازما رہی کن یا تنوی رودگا کس رہی کن نا کسم یہ زمان کسا نا قابل اعتبار نہیں ہے برار خاص کر ایک آدم کی نہ نوکری درہ نہ کاروبار درہ او کار شیئر می استا کہ دنامی کومہ کی غریبہ ماجرہ کسا نا اگنا کوری خود خود سیر نا دالا کا اگر بریز نہ پائے 2 لاکھ شینجی ملا 8 لاکھ نہ پوچی مکتا ٹھیک ہے نا پیسہ رہی کن دا اکاؤنٹ ازنا رہی کن یا دا ریا رہی کن دا نام ازنا رہی کنا صحیح ہے نام خورکت وردیت خور بگیم سر دا بیوی چیزیں پورا نام خورک نام ازما اسد اللہ ولد محمد ابراہیم دا ریا اگر پیسہ رہی کدن برای زگنا بینک کیسا کبھی ریا کمپنی دزنا میرسا اکاؤنٹ ازنا کیسا مامی لگانو نمبر شرا دا اکاؤنٹ ازنا رہی کن اور دوستا یہ رم خیال کنین امو برارای ما که دمین جی مشنا قبرستان علمین جی نزدیک استا او دنیای خورم خیال کنین آر کس خوب خبر ہم استن کہ آر کس کی مورد جس خالی مورد ٹھیک ہے نا جس خالی وقتی کی مورد چر یک اعمال خوب یک انسانیت یک خوبی یک نیکی گرفته چر از دنیا نمولی شده کہ یک غریب خور خیال کن یک قوم خور خیال کن انسانیت را خیال کن یک انسان را بچاو کن جان شده از اون که خدا نخواسته و از دنیا کی بورا از بعد شما کیسا افسوس کنین و افسوس شما بیکاره و هیچ کار نیه سر ده یک چیز افسوس بمایه جی فلان بچیم اون الیا نام شیه پیشنا ما دمینه بلوچستان BS میتھمیٹکس ٹاپ کرده جی جی آن یک سرمایه قوم است جی جی ما بسیار افسوس مایم تعلیم ازود نمیتونم دیگه پیش صحیح اور همیشه میگه بابا ما CSS کردیم صحیح ما در این پوزیشن چطور ما CSS نه انشالله ما امید دارم از قوم خو
از خو ما پورا امید دارم که تا نمیندازه انشالله گبز مرا شما را فهمیدین هرچی وضع بود هر قدم شد که شما انشالله خوبی مونه لیکن از پیش هم اگر کده او پیسه در غلط دوست رفته در شما نرسیده انشالله آینده هم برای شما کسان قوم ضرور مونه ناامید نشین انشالله ما خود ما بله آزره خو شاید در هر کنج دنیا است ما فخر مونم که آزره از ما یک غیرتمند قوم است غریب خورا ضرور سپورت مونه فهمیدیم فقط یہ است که یک چند آدمایی تر بوده که اعتبار خورده بوده فیک آدمدار جای است دنابی چیزا که است دیگه بسیار مهربانی دوستا ابھی وزیر اعلیٰ صاحب آپ سے بھی گزارش ہے کلچر ڈپارٹمنٹ سے بھی جو بھی دیکھ رہا ہے اس ویڈیو کو خدا کے لیے آپ لوگوں کو رسول کا واسطہ ان کی مدد کریں آگے آئیں اور ایک انسان کی زندگی کو بچائیں آپ بہت شکریہ آپ سر تھینک یو سر تھینک یو